به یک آموزش دیگه از نرم افزار بلندر خوش آمدید. امروز یکی از پرکاربردترین و جذابترین ابزارهای بلندر رو با هم بررسی میکنیم. ابزار بول. این ابزار به ما کمک میکنه تا لبه‌های تیز مدل هامون رو نرمتر کنیم و ظاهری حرفه‌ای‌تر به کارهامون بدیم. شما چه در حال طراحی یک سازه یک ساختمان باشید، چه طراحی یک شخصیت کارتونی یا یک طراحی صنعتی، بول یک ابزار ضروری است برای این کار شما. با ما همراه باشید. بول به زبان ساده یعنی پخ زدن یا گرد کردن لبه ها. تو دنیای واقعی هیچ لبه کاملا تیز و 90 درجه نیست. حتی یه میز چوبی هم لبه هاش کمی نرمی داره. استفاده از بول نه تنها مدل هاتون رو ظاهری قوی تر میده، بلکه باعث میشه نورپردازی روی اون بهتر عمل کنه و سایه هاش طبیعی تر به نظر بیاد. خب برای اینکه نمونه عملی این کار انجام بدیم، ما یک مکعب داریم اینجا. برای اینکه بتونیم کار لول رو روی زاویه ها و گوشه های این شکل انجام بدیم، نیاز داریم وارد منوی بخش ادیت مود بشیم، یا از این گزینه استفاده میکنیم یا حرف کلید تب رو روی صفحه کلیدتون فشار کنید. خب برای مثال ما میخوایم در این لبه یک پخی رو ایجاد کنیم. این لبه رو انتخاب میکنیم، کلید کنترل بی روی صفحه کلیدمون رو فشار میدیم و موس رو بدون که هیچ کدوم از دکمه‌هاش رو فشار بدیم میکشیم تا جایی که دوست داریم در واقع اون پخ روی شکل ما ایجاد بشه. وقتی که به این حد رسیدیم کلیک چپ رو فشار میدیم تا از حالت انتخاب خارج بشه. همونطور که میبینید یک منو ما داریم اینجا به نام منوی بول. شما میتونید تنظیمات این در واقع قسمتی رو که انجام دادین رو اینجا در واقع ریزتر بشین. مثلا با تنظیم باس میتونین خطتون رو تغییر بدین، یا در بخش سگمنت میتونین برش های بیشتری رو روی کارتون یا کمتر کنین، یا میتونین تو بخش پروفایل شیپ شکل رو از سطح نیم دایره به صورت مستطیل تر در بیارین، یا پخ رو به صورت داخل انجام بدین. در واقع این کاری که یک بول با شکل شما و گوشه های طرحتون انجام میده.